در نخستین روزهای عصر روشنگری، اکثر فیلسوفان از نیروی خرد انسان و روش علمی به جای ایمان، عاطفه، وفاداری، خرافه و فرمانبرداری از قدرت به عنوان بهترین ابزار حل مشکلات آزاردهنده اجتماعی، اقتصادی و سیاسی دفاع می‌کردند. بسیاری از آنها با این اندرز لورد چسترفیلد، نویسنده انگلیسی قرن 18 هم داستان بودند. به هنگام با عقل خود مشورت کن. نمیگویم که همیشه راهنمای بی‌لغزشی است. چرا که عقل لغزش ناپذیر نیست، اما به هر حال بهترین راهنمایی است که میتوان از آن پیروی کرد. از نظر این مریدان عقل، تقریباً همه چیز را میشد آماج قرار داد. آنها به این میاندیشیدند که کدام جامعه بهترین عملکرد را دارد.